Hello and welcome back to the Parables series. سلام، خوش اومدین به یه ویدیو دیگه در رابطه با مثل‌ها. Today we're in Luke chapter 10. امروز قراره در انجیل لوقا باب 10 صفحه 1351 باشیم. And we're looking at one of Jesus' most famous parables. و قراره در رابطه با یکی از مثل‌های معروف عیسی با هم بخونیم. It's the parable of the Good Samaritan. یعنی مثل سامری نیکو. So let's get straight into it. بیایم بریم و شروع کنیم بخوندن. And Luke gives us the context before the parable as well. و لوقا حتی یک مقدمه قبل از این مثل رو هم بهمون میگه. So Luke chapter 10 verses 25 to 27. لوقا باب 10 از آیه 25 شروع می‌کنیم تا 27 بخوندن. روزی یکی از فقیهان برخاست تا با این پرسش عیسی را بیازماید. ای استاد، چه کنم تا وارث حیات جاودان شوم؟ عیسی در جواب گفت: در تورات چه نوشته است؟ از آن چه میفهمی؟ پاسخ داد: خداوند خدای خود را با تمامی دل و با تمامی جان و با تمامی قوت و با تمامی فکر خود محبت نما و همسایه‌ات را همچون خویشتن محبت کن. Okay. So it starts off with this conversation. پس با یک مکالمه شروع میشه. The expert in the law asks Jesus a question. یکی از اون فقیها که توی شریعت خیلی با تجربه بوده میاد و یه سوالی از عیسی میپرسه. He says, how can I have eternal life? و ازش میپرسه، میگه که چطور میتونم زندگی ابدی رو دریافت کنم؟ And Jesus, like a good teacher, asks him a question back. عیسی مثل یک معلم خوب سوالش رو به خودش برمیگردونه. He says, well, you tell me, you're the expert in the law, what have you read? بهش میگه که تو خودت که از فقیهان هستی، شریعت رو خوب میدونی، خودت به من بگو که چه کار باید کرد براش. And this man gives a superb answer. این مردم بهترین جواب عالی بهش میده. He says, love the Lord your God with all your heart, soul and mind. میگه که خداوند خدای خودش رو با تمامی دل و جان و فکر خودت باید محبت کنی. And love your neighbor as yourself. و همینطور به همسایه خودت محبت کنی همونطور که خودت رو دوست داری. And we know this is exactly what Jesus agreed with. میدونیم دقیقاً این همون چیزی هست که عیسی هم باش موافقه. And Jesus is very pleased in verse 28. عیسی هم حالا آیه 28 رو بخونیم میبینیم که چقدر خوشنوده از این جوابی که میشنوه. عیسی گفت: پاسخ درست دادی، این را به جای آور که حیات خواهی داشت. So it's all looking good. Jesus says, great answer, do that and you will live. پس خیلی خوب پیش داره میره. عیسی بهش میگه که جوابت عالی بود، این کار رو انجام بده تا بتونی زندگی ابدی رو به دست بیاری. But then the expert in the law asks a bit of a strange question. ولی بعد در ادامه همون فقیه میاد یه سوال عجیب ازش میپرسه. Verse 29. آیه 29 رو میخونیم. اما او برای تبرئه خود از عیسی پرسید: ولی همسایه من کیست؟ So he says, well, okay, it says love my neighbor, but who is my neighbor? بهش میگه که خب این قانون میگه که باید به همسایه هم محبت کنم، ولی همسایه من کیه؟ Now we know this man was asking this question in the wrong spirit, with the wrong attitude. میدونیم که این آدم داشته این سوال رو با یه انگیزه بدی میپرسیده، اشتباهی میپرسیده. Because the Bible tells us he was trying to justify himself. چون کتاب مقدس هم دقیقاً همین رو به ما گفته، میگه اینطوری پرسید تا خودش رو تبرئه کنه. And this was very reflective of the way the Jews thought at the time. و daqaiqan این منعکس کننده افکار یهودی ها در همون موقع بود. اونا هم همینجوری فکر میکردن. They loved to know all the rules so they could say, I've done this, I've done this, I've done this, I'm good. یهودی ها عاشق این بودن که فقط قوانین رو بدونن و بگن که این قانون و اون قانون و این قانون رو انجام دادم، پس من آدم خوبی هستم. And also they didn't like non-Jews. و همینطور یهودی ها از غیر یهودی ها خوششون نمی اومد. We know from reading things that were written at this time that the Jews' attitude towards non-Jews was not good. این رو از اون نوشته هایی که برامون اینجا ثبت شده متوجه میشیم که یهودی های اون موقع از غیر یهودی ها خوششون نمی اومد، دوستشون نداشتن. Largely they didn't see their neighbor as anyone who wasn't Jewish. Only Jews they thought of as their neighbors. و یعنی در حقیقت فقط یهودی ها رو جز همسایه خودشون میدونستن. غیر یهودی ها رو اصلا حساب نمیکردن. And there were writings from this time
where we can see the Jews actually said very clearly they didn't consider that non-Jews were their neighbours. و همونطور اینها رو می نوشتن و توی نوشته هاشون هم به هم می گفتن که غیر یهودی ها جزء همسایه‌شون حساب نمی شدن و غیر یهودی ها از خودشون حساب نمی کردن. So they didn't have to love non-Jews. پس در حقیقت با اون قوانینی که گذاشته بودن مجبور نبودن غیر یهودی ها رو بهشون محبت کنن. At least that's what they thought. یعنی این در حقیقت اون چیزی بود که خودشون اینطوری فکر میکردن. So now we understand why this man is asking this question of Jesus. الان متوجه میشیم که چرا این فقیه میاد این سوال عجیب رو از عیسی میپرسه. He always wants Jesus to say, yeah, you don't have to worry about those non-Jews. The Jews are your neighbours. Love them and you'll be good. عیسی میخواسته فقط از عیسی این رو بشنوه که عیسی بگه نه نگران نباش، اصلا نمیخواد غیر یهودی ها رو همسایه خود به حساب بیاری و بخوای بهشون محبت کنی، فقط به همون یهودی ها باید محبت کنی. And that's why Jesus tells this parable to show him that he's wrong. این اون چیزی بودش که دوست داشت بشنوه، ولی عیسی این مثل رو در ادامه بهش میگه تا بهش ثابت کنه که طرز فکرش غلطه. Because when we read the parable, we'll see it says Jesus told this parable in reply to that person. چون وقتی که مثل رو شروع میکنیم به خوندن میبینیم که میگه عیسی این رو گفت در پاسخ به چیزی که این فقیه بهش گفته بود یا ازش پرسیده بود. So let's read the parable. حالا بیایم پس با هم مثل رو شروع کنیم بخونن. Verse 30. آیه 30 رو میخونیم. عیسی در پاسخ چنین گفت: مردی از اورشلیم به اریحا میرفت. در راه به دست راهزنان افتاد. آنها او را لخت کرده کتک زدند و نیمه جان رهایش کردند و رفتند. So this poor man is traveling away from Jerusalem. پس در رابطه با یه مرد بیچاره‌ای میگه که داره از اورشلیم رد میشه. And he's attacked by robbers. They strip him of his clothes and leave him almost like he's dead. راهزنا بهش حمله میکنن، میزننش و اون رو در حد مرگ ولش میکنن. Verse 31. حالا یه 31 رو میخونیم. از قضا کاهنی از همان راه میگذشت، اما چون چشمش به آن مرد افتاد راه خود را کج کرد و از سمت دیگر جاده رفت. Now this is shocking in the parable. این یه چنین چیزی توی این مثل شوکه کننده است. But priests were meant to be the most holy, the ones who loved God and served him. یک کاهن میبایست مقدسترین باشه و پاکترین باشه بین همه و باید به مردم خدمت کنه و خادم خدا باشه. But this priest saw the man and crossed to the other side of the road and walked off. ولی این کاهن توی این داستان این مرد بیچاره رو میبینه که رو زمین افتاده، راهش رو کج میکنه و میره. Verse 32. آیه 32 رو میخونیم. لاوی نیز از آنجا میگذشت. او نیز چون به آنجا رسید و آن مرد را دید، راه خود را کج کرد و از سمت دیگر جاده رفت. So another person comes along. پس یه نفر دیگه هم میاد. Again, a Levite, someone who was dedicated to God. که این شخص یه لاوی بوده. لاوی ها هم خب همشون وقف شده بودن برای خدا. And he also left this poor man and went off. یعنی متعهد بودن به خدا. ولی باز هم این لاوی این داستان راهش رو کج میکنه و میره، هیچ کمکی بهش نمیکنه. But now verse 33. حالا آیه 33 رو میخونیم. اما مسافری سامری چون به آنجا رسید و آن مرد را دید، دلش بر حال او سوخت. So another man comes along and this time he has mercy and pity on the beaten up man. یه آدم دیگه میاد از اونجا رد میشه و وقتی چشمش به این آدم میخوره رحم میکنه، دلسوزی به خرج میده و کمکش میکنه. And this man wasn't a priest, he wasn't a Levite, he wasn't even a Jew. این آدم سوم یک کاهن نبوده، حتی یک لاوی هم نبوده و حتی بیشتر از اینا حتی یه یهودی هم نبوده. He was a Samaritan. یه سامری بوده. Now the people hearing this story would have been shocked. آدمایی که این داستان رو میشنیدن شوکه شده بودن. Jews and Samaritans hated each other. چون یهودی ها و سامری ها از هم متنفر بودن اون موقع. The Samaritans were sort of half Jewish. They were the result of Jews and non-Jews having children, and that's where the Samaritans came from. سامری ها اقوامی بودن که نیمی یهودی و نیمی غیر یهودی، یعنی پدر یا مادر یکیشون یهودی با یک غیر یهودی ازدواج میکرد و شخصی که ازشون به دنیا میومد اون فرزند سامری خطاب میشد. And the Jews looked down on Samaritans like they considered them
half human like dogs. و یهودی ها اونها رو تحقیر میکردن و اونها رو مثل سگ ها، یعنی اینقدر بی حرمت میشمردن سامری ها رو. And because of this, the Samaritans hated the Jews because they thought they were arrogant and very bad. به خاطر این رفتار یهودی ها هم سامری از یهودی ها متنفر بودن و فکر میکردن که یهودی ها خیلی متکبرن و خیلی بد رفتار میکنن. So a Samaritan helping the Jew when the priest didn't is amazing. پس حالا تو این داستان میبینیم یه سامری میاد به یه یهودی کمک میکنه در صورتی که اون کاهن به این یهودی کمک نکرده بود که واقعا متعجب کننده است. And he doesn't just help him a bit, he goes all out. فقط هم یه کمک کوچیک نیست، جلوتر، یعنی حتی بیشتر بهش کمک میکنه. Verses 34 and 35. تو آیات 34 و 35 میخونیم. پس نزد او رفت و بر زخمهایش شراب ریخت و روغن مالید آنها را بست. سپس او را بر الاغ خود گذاشت و به کاروان سرایی برد و از او پرستاری کرد. روز بعد 2 دینار به صاحب کاروانسرا داد و گفت از این مرد پرستاری کن و اگر بیش از این خرج کردی چون برگردم به تو خواهم داد. So he bandages him up, he takes him to a hotel, پس زخمای اون آدم رو میبنده، میبرتش به یک مهمونسرایی، pays for him to stay there and says, look, anything you spend on this man, I'll give you the money. تمام خرجهای اون مرد رو اونجا پرداخت میکنه و به صاحب اون مهمانسرا کاروانسرا هم میگه که هر خرج اضافه تری کردی من به تو پرداخت میکنم. This is amazing mercy and love. رحمت این آدم و محبت این آدم شگفت انگیزه. And now Jesus asks this man who'd been asking him the questions, Jesus asks him a question back. حالا عیسی این مثل رو، این داستان رو میگه و بعد از اون فقیهی که اولش سوالی از عیسی پرسیده بود یک سوالی ازش میپرسه عیسی. And the way he asks it is very clever. و سوالی هم که عیسی از این فقیه در ادامه میپرسه خیلی هوشمندانه است. Remember, this man was saying, who is my neighbor? اگه یادتون باشه سوال اون فقیه از اول این بودش که همسایه من چه کسیه؟ In other words, he's saying, who do I have to help and who don't I have to help? به عبارتی منظورش اینه که به چه کسی باید کمک کنم و به چه کسی مجبور نیستم کمک کنم. Let's read Jesus' question in verse 36. بیاین حالا آیه 36 رو بخونیم ببینیم عیسی ازش چه سوالی میپرسه. حال به نظر تو کدام یک از این 3 تن همسایه مردی بود که به دست راهزنان افتاد؟ So he says, look at this poor beaten man on the floor. Think about him. حالا پس عیسی بهش میگه که به اون آدمی که زدنش رو در حد مرگ رو زمین ولش کردن فکر کن. And he says, who became his neighbor? The priest, the Levite, or the Samaritan? و بعد بهش میگه که بین اون 3 نفری که از کنار این آدم رد شدن چه کسی به همسایه این آدم تبدیل شده بهش کمک کرد؟ اون کاهن، لاوی یا اون آدم سامری؟ And in the original language, actually, it doesn't say who was his neighbor. It says who became his neighbor. و در زبان اصلی به جای اینکه بگه همسایش کیه، کی بود، گفته که چه کسی به همسایه این آدم تبدیل شد. Now, we know the answer. The one who became the neighbor to this beaten up man was the one who helped him. جواب این سوال رو میدونیم. کسی به یک همسایه برای این آدم تبدیل شد که بهش کمک کرد تو این داستان. And the expert in the law understands this if we read verse 37. و اون فقیه هم که شریعت رو به درستی میدونسته متوجه این قضیه بود. آیه 37 رو میخونیم. پاسخ داد آن که به او ترحم کرد. عیسی به او گفت برو و تو نیز چنین کن. So the man said, well, of course, the one who showed mercy. بعد فقیه بهش میگه که خب معلومه که چه کسی همسایش شد. اون کسی که بهش رحمت کرد، بهش ترحم کرد. And you notice it doesn't, it's almost as if he can't even bring himself to say the word Samaritan. و میبینیم که حتی به یه حدی بود که نمیتونست، یعنی نمیخواست کلام سامری رو بگه و بگه که اون سامری به همسایش تبدیل شد. But he correctly identifies that it was the Samaritan who became the neighbor of this man. ولی کاملا متوجه شد که این اون سامری بود که به همسایه این آدم تبدیل شد و بهش کمک کرد. And Jesus says, well, you go and do likewise. عیسی هم بهش میگه که تو هم برو همینطوری رفتار کن. Now, Jesus is brilliant here because he's reversed the focus of the question. عیسی خیلی خوب اینجا عمل کرد چون تمرکز سوال رو عوض کرد.
Jesus tells the man to be like the Samaritan. عیسی داره به این فقیه میگه که مثل سامری باشه. The Samaritan didn't ask, well, who is my neighbor, and try and work out who he should help and who he shouldn't. اون سامری که تو این داستان اومده این سوالو نپرسید که چه کسی همسایه من هست، به چه کسی باید کمک کنم و به چه کسی کمک نکنم. He saw someone who needed help, so he became his neighbor. فقط یه نفری رو دید که به کمک احتیاج داره و خودش به همسایه اون آدم تبدیل شد. Jews and Samaritans would usually hate Jews. سامری ها معمولا از یهودی ها متنفر بودن. But he didn't think, is that Jew my neighbor? ولی اینجا این سامری به خودش فکر نکرد که آیا این یهودی همسایه من هست یا نه. He says, I don't care who he is, I will make myself his neighbor. بلکه گفت اصلا بر من مهم نیست که این یهودیه یا نه. من خودم به همسایه این آدم تبدیل میشم. So Jesus says, don't wait to see if someone is your neighbor or not. You make yourself their neighbor. پس عیسی داره میگه که وای نستید ببینید که اون طرف مقابل همسایه تو هست یا نه، بلکه خودت رو به همسایه اون آدم تبدیل کن. If you see someone who needs help, don't say, are they my neighbor or not? اگر یه شخصی رو میبینیم که به کمک احتیاج داره، با خودمون نگیم که آیا این آدم همسایه من هست یا نه. You say, I don't care who they are, I will make myself their neighbor. بلکه باید با خودمون بگیم که اهمیتی نمیدم اون آدم کیه، چون به کمک احتیاج داره من خودم رو به همسایه اون آدم تبدیل میکنم. So when we think who our neighbor is, if we ask that question of ourselves, پس وقتی ما هم داریم به این قضیه فکر میکنیم باید این سوال رو از خودمون بپرسیم. whoever we see who needs help, we become their neighbor. هر کسی رو که میبینیم به کمک احتیاج داره ما باید خودمون رو به همسایه اون آدم تبدیل کنیم و بهش کمک کنیم. The emphasis is on us becoming their neighbor so we can help them. تأکید این قسمت اینه بر روی ما هاست، یعنی ما باید خودمون رو به همسایه اون آدم تبدیل کنیم، ما باید قدم پیش بذاریم و بهش کمک کنیم. It's a whole new way of looking at things. این مدلی که عیسی اومده این قضیه رو مطرح کرده خیلی متفاوته و از یه جنبه متفاوتی مطرحش کرده. And Jesus told this parable to try and teach this man not to try and work out who he should help and who he shouldn't. این مثل رو هم عیسی به این فقیه گفت تا بهش یاد بده که نباید اینطور فکر کنه که به چه کسی باید کمک کنه و به چه کسی نباید کمک کنه. But to help anyone you come across who needs it because you are their neighbor. بلکه به هر کسی رسید که طرف به کمک احتیاج داشت باید بهش کمک کنه، چون باید خودش رو به همسایه اون آدم تبدیل کنه. And that's what we should do. We should become people's neighbors if we see they need help. ما هم دقیقاً باید همینطوری رفتار کنیم. وقتی کسی رو میبینیم احتیاج به کمک داره ما خودمون رو باید به همسایه اون آدم تبدیل کنیم. When Paul writes to the Galatians, he says, let us do good unto all people. وقتی پولس توی نامه غلاطیان نوشت گفتش که بیاین به همه انسان‌ها محبت کنیم. We know we have a special responsibility for that self-sacrificing love to Jesus' disciples. این رو میدونیم که یک مسئولیت خاص نسبت به شاگردان عیسی یعنی ایماندارها داریم، یعنی باید یک محبت خاصی نسبت به شاگردان دیگه داشته باشیم. But God and Jesus expect us to be a neighbor to anyone that we come across. ولی عیسی و خدا از ما انتظار دارن که به همه محبت کنیم. هر کسی که به کمک احتیاج داره خودمون رو به همسایه اون شخص تبدیل کنیم. Even if we don't like them and they don't like us. حتی اگر اون آدم‌ها از ما خوششون نمیاد و حتی اگر ما از اون خوشمون نمیاد. And there's one more aspect to this parable. یه جنبه دیگه‌ای هم داره این مثل. Jesus is the Good Samaritan. اینکه عیسی خودش اون سامری نیکوه. You know, that's what the Jews who hated Jesus called him. They called him a Samaritan. میدونید که یهودی هایی که از عیسی متنفر بودن عیسی رو هم سامری خطاب میکردن. They mocked him. مسخرش میکردن. But they didn't realize that only he could save them. ولی این قضیه رو متوجه نشده بودن که فقط و فقط عیسی‌ست که میتونه نجاتشون بده. This man who was beaten up represents someone almost destroyed by sin. این آدمی که توی این مثل گفته شده که زدنش رو به حالت مرگ ولش کردن یه جوری نمایانگر کسی هستش که پر از گناه و گناهانش نابودش میکنه. The priest and the Levite didn't help this person.
اون کاهن و اون لاوی این آدم رو کمک نکردن بهش. The law could not save the Jews, but they trusted in the law. اون شریعت نمیتونست یهودی ها رو نجات بده، ولی اونها اعتمادشون و اطمینانشون بر همون شریعت بود. And Jesus shows them the only person that could save them from sin was him. عیسی بهشون نشون داد که تنها شخصی که میتونه اونها رو از گناهانشون نجات بده فقط خودشه. They hated him, اونا ازش متنفر بودن. but he still helped them. ولی با این حال عیسی بهشون کمک کرد. And like the Samaritan went overboard, did so much to help this man. و دقیقا مثل این سامری که پیشتر رفت و تا بیش از اندازه به این آدم که احتیاج به کمک داشت کمک کرد. Jesus gave his life to help the Jews and us. عیسی هم همین کارو کرد. کل زندگیش رو برای یهودی ها و برای همه ما فدا کرد. Jesus became all of our neighbor. عیسی به همسایه همه ماها تبدیل شد. And that's what's underlying this parable. و این اون چیزیه که اصلی ترین بخش این مثل هستش. Jesus was willing to become neighbor to everyone to save them. اینکه عیسی حاضر شد خودش رو به همسایه همه ماها تبدیل کنه تا بخواد ماها رو نجات بده. And he wants his followers also to become neighbor to anyone that needs help. و از همه دنبال کنندگانش هم میخواد که همینطوری رفتار کنن و همسایه همه بشن و به همه کمک کنن. And Jesus says to us the same thing he said to this man who was asking him questions. و عیسی همون چیزی رو که به این فقیه که این سوال ازش پرسیده بود گفت رو به ماها هم میگه. He says, you go and do the same. عیسی به اون فقیه گفت برو و تو هم مثل اون سامری رفتار کن. So let us go and become neighbors to anyone that needs help. پس بیاین ما هم بریم و به هر کسی که به کمک ما احتیاج داره کمک کنیم و به گونه همسایه اون آدم بشیم. Thank you. ممنونیم.